سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این پلیور رو آماده کردم که مناسب سن 2 سال هستش و در پایان ویدیو براتون توضیح دادم که چطور میتونید سایز بزرگترش رو هم آماده بکنید که از بافت دندون موشی و کشباف دوتایی درست شده که همه رو براتون در ویدیو توضیح دادم. و من از میل شماره 3.5 استفاده کردم و از کلاف آلیزه بیبی بست استفاده کردم که 100 گرمش 240 متر هستش و 2 تا کلاف که خریده بودم اینقدرش هم باقی مونده دوستان. بعد من اندازه ها رو در پایان ویدیو براتون گذاشتم. امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون بیاد و اگر این بافت مورد پسندتون بود عضو کانال من بشید که خیلی خوشحال میشم و اگر نظری پیشنهادی داشتید در کامنت ها برام بنویسید و اگر دوستم داشتید لایک و کامنت فراموش نشه. خب اگر آماده هستید با هم بافت این لباس رو شروع میکنیم. برای جلوی لباس من 68 تا دونه سر انداختم و میخوام حاشیه پایینش که به صورت کشباف دوتایی هستش رو ببافم. برای این کار ابتدا یک دونه رو به عنوان دونه حاشیه در نظر میگیرم و این دونه رو در میارم به این صورت و بعد 2 تا دونه از رو میبافم. 1 2 2 تا دونه از رو و 2 تا دونه از زیر. تا انتها به همین شکل هستش. 2 تا دونه از رو، 2 تا دونه از زیر. دو تا از رو، 2 تا از زیر. این رو تا انتها میبافم. ببینید دوستان قسمت آخر الان 3 تا دونه باقی مونده که من 2 تا از زیر بافتم. الان 2 تا از رو میبافم و دونه آخرم که حاشیه هست از زیر میبافمش و بعد رج بعد کشباف دوتایی به این صورت هستش که دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. بعد دونه های اول رو باید در بیاریم نبافته و بقیه دونه رو روها رو میبافیم، زیرا رو زیر میبافیم. یه 12 رج من میخوام کشباف ببافم میبافم و بعد مدلمون که دندون موشی هستش رو توضیح میدم. خب دوستان من الان این رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم 12 رج بافتم و الان میخوایم بافت دندون موشیمون رو شروع بکنیم. من یه نمونه بافت دندون موشی که قبلا بافته بودم این ژاکت رو ببینید. این ژاکت بافت دندون موشی هستش، به این صورت هستش بافتش. ببینید دوستان الان یه نمونه دیگه هم که با رنگ روشن بهتون نشون میدم. به این صورت بافت دندون موشی است و برای لباس کودک بسیار مناسب هستش. بافت این ژاکت هم در کانال موجوده دوستان. کسایی که میخوان این رو ببافن توی کانال به صورت کامل این بافت رو توضیح دادم و الان جلیقه هم که میخوایم ببافیم بافتش دندون موشی هستش. خب بافت دندون موشی دوستان از 4 تا رج تشکیل شده که 3 تا رجش هم ساده بافی هستش، یعنی 1 رج از زیر، 1 رج از رو، 1 رج از زیر و رج 4م که از رو هستش مدل دندون موشیمون رو یعنی مدل از بافت 4م شروع میشه. به این صورت هستش که البته اولا میتونید بافت دندون موشیتون رو یعنی دومین رج شروع بکنید، ولی به این صورت هم درست هستش. اول میایم 1 رج پس از زیر میبافیم. دونه اول که دونه حاشیه هستش به همین شکل در میاریم و تمام دونه ها رو این رج از زیر میبافم. این رج رو همه دونه ها از زیر بافته میشه. من این رو از زیر میبافم. خب این رج رو همه رو من از زیر بافتم. رج 1. رج دوم تمام دونه ها از رو بافته میشه. همونطوری که براتون گفتم 3 تا رج به صورت ساده بافی هستش. دونه اول رو در میارم و تمام دونه ها رو از سمت رو میبافم. خب اینا رو از رو میبافم.
دومین رج رو از رو بافتم و الان سومین رج هستیم. سومین رج از زیر بافته میشه. دونه اول رو در میارم و تمام دونه ها رو از زیر میبافم. خب این رج رو هم از زیر میبافم. رج سوم رو از زیر بافتم. الان رسیدیم به رج چهارم. رج چهارم ببینید دوستان، وقتی که رج چهارم که میخوایم ببافیم یعنی از رو هستش، سمت رو به سمت خودمون هستش و 1 2 3 تا به صورت بافت رکن اینجا الان میبینید به صورت بافت رو، یعنی ببخشید به صورت بافت رو اینجا میبینید. هر وقت این 3 تا شد حواستون باشه که مدل رو باید بزنیم. مدل رو به چه شکل شروع میکنیم؟ دونه اول که دونه حاشیه هستش از میل خارج میشه. دونه دوم رو میایم از رو میبافیم. دونه دوم از رو بافته میشه و بعد دونه بعدی ببینید به شکل نرمال اگه از زیر بخوایم ببافیم به این شکل هستش دیگه، به شکل نرمال. اینطوری نباید ببافیم، باید بیام یک دونه از سوراخ زیرش بگیریم، از اینجا. ببینید از اینجا این رو از زیر میبافیم، یعنی این رج یک دونه از رو یک دونه از زیر هستش، ولی دونه های زیر به این شکل بافته میشه. ببینید الان یک دونه از رو میبافم، یک دونه از زیر به شکل بافت سلانیک هستش، از سوراخ زیرش میزنیم. یه دونه رو، یه دونه به شکل اینطوری، یه دونه رو، یه دونه از سوراخ زیر این از زیر میبافیم. یه دونه رو. پس چهارمین رج مدل هستش و به صورت یک دونه رو یک دونه زیر بافته میشه و دونه زیر به این شکل بافته میشه دوستان. یک دونه رو یه دونه زیر، یه دونه رو یک دونه زیر تا آخر به همین شکل هستش. این 4 تا مدل، این 4 تا رج همینطوری تکرار میشه. یه چند تا دیگه که ببافیم مدل دندون موشیمون خودش رو نشون میده. الان اولین باری که داریم میزنیم یک دونه از رو یک دونه از زیر به شکل بافت سلانیک از سوراخش زیرش میزنیم دوستان. من این رج رو براتون تا آخر میبافم. بافت خیلی ساده ای هستش. به صورت خب اینو از رو بافتم، اینو از زیر به این صورت از رو و دونه آخر رو هم از زیر میبافم. خب الان دوباره باید این 4 تا رج تکرار بشه. به چه صورت؟ یک رج از زیر، یک رج از رو، یک رج از زیر. من این 3 رج رو میبافم و بعد دوباره مدل رو بهتون نشون میدم. 3 رج رو بافتم. ببینید الان اولین باری که ما مدل رو زدیم به این شکل در اومده و خودش رو مدل نشون داده. خب بعد از اینکه این 3 تا رج رو بافتم، این قسمت پشت رسیدیم، رج چهارمش رسیدیم، باید مدلمون رو بزنیم. ببینید الان 1 2 3 تا بافت رو اینجا میبینیم و مدلمون رو باید بزنیم. دقیقاً مثل همین قسمت که مدل رو شروع کردیم بافتیم، اینجا هم همونطوری هستش، هیچ فرقی نداره. دونه اول رو در میاریم، دونه اول رو در میاریم و دونه دوم از رو بافته میشه و دونه سوم از سمت زیر
به این شکل از سوراخ زیر زده میشه. دقیقا مثل همون دونه بعد از رو هستش، دونه بعد از زیر به این صورت، از رو، از زیر، از رو، از زیر. ببینید دوستان، این قسمت هایی که اینطوری برآمده هست، گندمی که برآمده شده، این نشون میده که این دونه از این قسمت از رو بافته شده و این دونه ای که به صورت بافت رو اینجا میبینید از اون سمت از زیر هستش. ببینید الان اینجا این رو از رو میبافم، گندمی هست اون سمتش، و بعد این از زیر درست بافتم، یه دونه رو، یه دونه زیر، بافت سلانیک، رو، یه دونه زیر، رو، یه دونه زیر به این صورت، رو، یه دونه زیر، رو، یه دونه زیر، رو، یه دونه زیر، رو، یه دونه زیر. دوستان دیگه مدل همین تکرار هستش. این رو باید به همین صورت هی مدل ها رو تکرار بکنیم تا برسیم به زیر بغل که بخوایم حلقه آستینش رو درست بکنیم. اونجا براتون میگم که چند سانت بافتم و حلقه آستین رو با هم شروع میکنیم. دوستان همونطوری که براتون توضیح دادم من مدل رو بافتم که الان براتون سانت میزنم و الان رسیدیم به حلقه آستین و یقه هفتمون رو همینجا باز میکنیم. ببینید دقیقا 23 سانتی متر هستش. خب 23 سانتی متر که بافتیم 68 تا خب دونه داشتیم، این رو تقسیم بر 2 میکنیم دوستان. 34 تا این دونه این سمت هست، 34 تا این دونه این سمت هستش که من یه جدا کننده اینجا زدم. ابتدا این سمت رو میبافیم، تموم میکنیم، یعنی حلقه آستین و یقه هفتمون رو اینجا انجام میدیم. تموم که شد بعد میایم این قسمت رو انجام میدیم. خب برای اینکه حلقه آستینمون رو باز کنیم کلا میخوام 6 تا دونه کم بکنم که این 6 تا دونه رو به صورت 3 2 1 تو رجهای زیر کم میکنیم که الان رج من آخرین باری که مدل رو زدم دوستان بعدش یک رج زیر بافتم، یک رج رو و الان رج زیر هستیم که اینجا 3 تا دونه کم میکنم به صورت 2 تا 1. این 1 2 و 3 تا دونه کم میکنم و اینجا باید از زیر ببافیم. رجم رو ادامه میدم مدلم رو تا برسم به قسمت یقه. چهار تا دونه مونده که این قسمت تموم بشه برای یقه هستش و اونجا باید یقه رو هم کور بکنیم به این صورت. این قسمت از زیر هستش میبافم تا به 4 تا دونه برسیم. خب 1 2 3 4 دو تاشو ببافم درست میشه. خب الان به این 4 تا دونه ای که این قسمت رسیدیم دوستان ما میخوایم که اینجا 2 تا 1 بکنیم و یقه هفتمون رو بزنیم. باید این 2 تا دونه رو جابجا بکنیم به این صورت که درست در بیاد برای کور کردنمون. اینجا یه دونه 2 تا 1 میکنیم. حواستون باشه که تو قسمت زیر همیشه باید کور بکنیم و بعد 3 تا دونه بعدی رو از زیر میبافم به این صورت در اومد و بعد
این 4 تا دونه ای که گذاشتیم برای یقه، اینا رو به شکل ساده بافی میبافم. یعنی الان اینا رو از رو میبافم. 3 4. این 4 تا به شکل ساده بافی هستش و بعد الان این رج باید مدلمون رو بزنیم، چون که دونه ها رو کور کردیم و اینا، باید این سمت رو نگاه بکنیم دوستان که چجوری باید شروع بکنیم. ببینید این قسمت، این دونه رو میبینید گندمی هستش، پس باید از رو بافته بشه. اینجا رو من نگاه میکنم، این قسمتی که آخرین بار مدل رو زدم، ببینید این دونه، اولین دونه گندمی هستش، باید از رو ببافم. این رو از رو میبافم، این رو از زیر، از قسمت زیر سوراخ زیرش میزنم، دوباره از رو و به همین صورت این رو میبافم. از رو، از زیر، رو، زیر، رو، زیر، رو، زیر، تا انتها مدلمون ادامه داره. فقط باید چون کم کردن داریم هی نگاه بکنیم که کدوم قسمتش هستیم که یه وقت جابجا نشه مدلمون. چون مدل دندون موشی ببینید به این شکل هستش، صاف بالا رفته. رو، زیر، رو و دونه آخر رو هم از زیر میبافم. خب اولین بار 3 تا دونه کور کردیم برای حلقه آستین، الان باید 2 تا کور بکنیم. 1 و 2. خب الان این رج از زیر هستش، اون رج مدلمون رو زدیم، الان 3 تا باید ساده بافی کنیم. زیر، رو، زیر ببافیم. دوباره این رو میبافیم تا برسیم به 4 تا دونه مونده تموم بشه این قسمت. یک، دو، سه، 4 تا. و بعد این دوتا رو الان دوباره دقیقا مثل همون قسمت جابجا میکنیم به این صورت و دوتا یکی میکنیم و این دوتا دونه رو از زیر میبافیم به این صورت و بعد برمیگردم دیگه. اینو فعلا برش میدارم، لازم نیست. بعد این 4 تا دونه گفتیم که به شکل ساده بافی هستش، اینجا باید از رو ببافیم این قسمت. 2 تا، 3 تا، 4 تا و این قسمت هم که از رو هستش از رو میبافم. و بعد الان باید دوباره برای قسمت حلقه دونه کور بکنیم. کلا میخواستیم 6 تا کور بکنیم، درسته؟ 3 تا اینجا کم کردیم، 2 تا اینجا، الان هم آخرین بار هستش و یه دونه هم اینجا 2 تا یکی میکنیم به این شکل. دیگه برای حلقه نیازی نیست دونه کم بکنیم، همین 6 تا کافی هستش و الان فقط برای یقه رو باید انجام بدیم. من این رج رو میبافم. خب الان رسیدیم به این 4 تا دونه آخر که دوباره اینا رو جابجا میکنم. تا 5 دفعه باید به این صورت هر رج زیر که رسیدیم دونه کم بکنیم. این دوتا رو به این صورت کور میکنم و این دوتا رو از زیر میبافم به این صورت و بعد رج بعد ببینید الان اینجا 1 2 3 تا بافت رو داریم، دوباره باید مدلمون رو بزنیم. خب دونه اول رو در میارم، این 4 تا دونه رو از
رو میبافم 1 2 3 4 تا و بعد دوباره بافتم رو نگاه میکنم. ببینید اینجا این قسمت بافتمون دونه گندمی رو نشون میده، پس باید از رو ببافم اینو و بعد اینجا از زیر از سوراخ زیر میزنم، از رو اینو از سوراخ زیر میزنم. من این رج رو میبافم. خب رج مدل رو بافتم. الان برای حلقه آستینم دیگه نیازی نیستش که دونه کور بکنم، فقط میمونه یقه. الان اینجا رج زیر هستش، رج زیر رو میبافم. رج زیر رو میبافم تا برسم به این 4 تا دونه. خب دوباره این 4 تا دونه رو باید به این صورت، یعنی این 2 تا دونه رو جابجا بکنیم. به این صورت این 2 تا دونه رو دوباره جابجا میکنیم و این 4مین باری هستش که این قسمت رو کور کردم و بعد 2 تای بعدی رو هم از زیر میبافیم. بعد رج رو رو من میبافم، رج مدل که نیست، رج رو رو میبافم. رج زیر رو دوباره رسیدم به این 4 تا دونه نشون میدم که چطوری کور کنیم. خب الان 5مین باری هستش که میخوایم اینجا دونه کم بکنیم. دوباره اینجا این 2 تا رو جابجا میکنیم. به این صورت 2 تا یکی میکنیم و بعد 2 تای بعدی رو هم از زیر میبافم. الان 5 تا دونه به این صورت تو هر رج زیر دونه کم کردیم، ولی از این به بعد تو هر رج زیر دونه کم نمی کنیم، یعنی یک رج زیر رو همینطور میبافیم. رج زیر بعدی یعنی یکی در میون میشه، باید به این صورت دونه کم بکنیم، یک در میون، تا دونه هامون ببینید الان 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23 تا هستش. برسه به اینقدر دونه 18 تا دونه برسه کافی هستش. بعد از این رج به بعد رو باید یکی در میون کور بکنیم، تو هر رج زیر کور نمی کنیم. الان ببینید این رج رو میبافم. الان این رج رو رج مدل هستش. این 4 تا دونه رو من میبافم، 3 تا 4 تا. اینجا باید مدلمون رو بزنیم. دوباره نگاه میکنیم آخرین دونه رو، ببینید اینجا دونه آخرین مدلی که زدیم زیر هستش از این سمت، پس اینجا باید از رو بافته بشه. این از رو بافته میشه، یک دونه از زیر رو، یه دونه از زیر سوراخ زیر رو، رو سوراخ زیر رو، رو. ببینید الان اینجا که رسیدیم رج زیر، به این قسمت که رسیدید دیگه نباید کور بکنید. دوباره رج رو هم میبافید، رج بعد رو دوباره کور میکنید تا اینطوری ادامه میدیم تا دونمون برسه به 18 تا. دوستان همونطوری که براتون توضیح دادم من این قسمت رو کور کردم و الان 18 تا دونه روی میل هستش، ولی خب هنوز ببینید حلقه آستین ما انقدر هستش، کافی نیستش. من این رو یک مقدار دیگه کور کردن نداریم، همینطوری مدلمون رو ادامه میدیم میبافیم و این 4 تا دونه رو هم به شکل بافت ساده، یک رج از زیر یک رج از رو ادامه میدم بدون اینکه دیگه از این قسمت دونه کور بکنم. من این رو همینطور مدلم رو ادامه دادم بافتم و همینقدر دیگه کافی هستش. الان براتون سانت میگیرم. ببینید از قسمت که اینجا تا کشباف پایین 35.5 سانتی متر شده و همینقدر کافی هستش و الان باید این قسمت رو با هم شروع بکنیم. این قسمت هم دقیقا مثل این هستش. من یکمش رو براتون توضیح میدم. دونه های این قسمت رو من داخل این میل یدک قرار دادم و یکم نخ رو هم بلندتر بریدم که شاید مثلا استفاده بشه برای وصل کردن سرشونه ها و الان باید این قسمت رو شروع بکنیم. از همین قسمت من نخ رو اضافه می کنم و از اینجا شروع می کنم به بافتن.
خب الان 4 تا دونه رو ما این قسمت در نظر میگیریم مثل همون قسمت 1 2 و دونه سوم و چهارم رو با همدیگه کور میکنیم. توی این قسمت دیگه نیازی نیستش که دونه ها رو جابجا کنیم، چون وقتی که کور میکنیم ببین دونه ها طوری هستش که کور میکنیم گندمی در میاد و به همین سمت هم هستش. 3 و اینم چهارمین دونه رو به این شکل کور کردیم. چهارمین دونه رو به این شکل میبافیم. این 4 تا باید ساده بافی باشه دوستان. و بعد مدلمون رو نگاه میکنیم الان این قسمت که کدوم قسمت هستیم باید از زیر ببافیم. و برای سمت حلقه هم باید از سمت رو توی این قسمت حلقه آستینمون رو کور بکنیم که من الان براتون توضیح میدم. این قسمت رجمون زیر هست، من میبافم. و توی این قسمت الان 3 تا دونه رو باید کور بکنیم که این قسمت از رو کور میکنیم دوستان. اینجا 1 دونه، 2 تا دونه و 3 تا دونه. 3 تا دونه کور میکنیم و بافتمون رو ادامه میدیم. ببینید الان اینجا 3 تا بافت رو داریم. باید مدلمون رو بزنیم. اینجا از این قسمت نگاه میکنیم، ببینید این دونه آخرین باری که مدل رو زدیم اینجا بوده، دونه رو هستش. پس باید از زیر این قسمت رو ببافیم و از زیر، از سوراخ زیرش باید بزنیم به این صورت و اینجا میشه رو، اینجا میشه زیر. رو زیر، رو زیر، رو زیر، رو زیر، رو زیر، رو زیر. اینجا 4 تا دونه رو حواسمون باشه. رو زیر، رو زیر، رو زیر، رو زیر، رو اینجا هم زیر. خب دوباره رسیدیم به این 4 تا دونه. این 4 تا دونه به شکل بافت ساده بافته میشه. اون رج از زیر بود، الان از رو میبافیم. بعد این نخم با سوزن بعداً مخفیش میکنیم. خب دوباره رسیدیم به این رج. دوباره اینجا باید دونه کور بشه. 2 تا دونه رو میبافم. دونه سوم و چهارم رو با هم دیگه کور میکنم. 1 2 3 و چهارمین دونه رو هم از زیر میبافم. و بعد این رج از زیر هستش، از زیر بافته میشه. خب من این رج رو میبافم. خب رسیدیم به رج رو. اینجا باید 2 تا دونه کور بکنیم. 1 2 و اینجا رج رو هستش. رجمون رو ادامه میدیم. از رو میبافم اینا رو. دقیقا دیگه مثل همون هستش دوستان. تکرار هست و نیازی هم نیست که توضیح بدم. فقط اینجا رو توضیح دادم که اولش رو چطوری شروع بکنید و چه فرقی با اون قسمت داره. فقط قرینش هستش دیگه. خب این قسمت رو هم از رو میبافم. بعد نگاه کنید الان دوباره
اینجا رسیدیم، کور کردن داریم. اینجا هم دقیقا باید 5 دفعه مثل همین قسمت رجهای زیر کور بکنیم و بعد یکی در میون رجهای زیر کور میکنیم تا دونه هامون برسه به 18 تا و بعد از اون دیگه کور کردن نداریم و بعد انقدر باید ببافیم. الان اینجا دوباره میخوایم کور بکنیم، به این شکل هستش. این دوتا دونه رو از زیر میبافم و دونه سوم و چهارم با هم دیگه کور میشه. اینجا 3 تا و یه دونه هم به این صورت، این 4 تا دونه به این شکل هستش و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. مثلا الان اینجا بافت من از زیر هستش، از زیر اینجا بافته میشه. این رج رو هم ببافم. الان حلقه آستین 3 تا 2 تا 5 تا کور شده و الان فقط یه دونه یه مونده. الان یه دونه یه مونده که اینم آخرین بار هستش و توی این قسمت یه دونه کور میکنیم. خب دیگه این رو تکرار هستش، اینا رو ادامه میدیم تا به همین اندازه‌ای که این قسمت بافتیم این قسمت رو هم میبافیم. دوستان من این قسمت رو دقیقا مثل همین قسمت و همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم به همین اندازه که در اومد. دونه ها رو داخل یه میله یدک گذاشتم و الان قسمت پشت لباس رو باید شروع بکنیم که من از قبل ببینید انقدر بافتم. اینو من کنار بذارم اول. این قسمت رو دقیقا مثل همون قسمت جلو 68 تا دونه سر انداختم و به همون اندازه بافتم و الان رسیدیم به حلقه آستین که براتون توضیح میدم. که حلقه آستینم اینجا من توضیح میدم برای کسایی که مبتدی هستن وگرنه کار خاصی نداره. این قسمت هم به صورت 3 2 1 و این قسمت هم به صورت 3 2 1 باید دونه کور بکنیم که به این صورت هستش. ابتدا از اینجا 3 تا دونه کور میکنم از سمت زیر. 1 2 و 3 تا دونه که کور کردم رجم رو طبق مدل میبافم تا برسم به اون سمت. الان من این قسمت رو میبافم. خب رسیدم به این قسمت. این قسمت هم باید 3 تا دونه کور بشه که این سمت چون که سمت بر میگردم و سمت روی کار پشت کار هستش، ببینید سمت پشت هست، باید به این صورت از رو کور بشه. 3 تا دونه 1 2 و 3 تا دونه که کور کردیم. الان این رج مدلمون هست باید بزنیم. برای اینکه رج مدل رو بزنیم چون دونه ها کور شده دیگه مثل قبل بافته نمیشه، باید برگردیم این سمت رو نگاه بکنیم. این اولین دونه رو ببینید آخرین باری که مدل رو زدیم اینجا هستش. وقتی که این شکلی باشه یعنی باید از زیر ببافیم، از سوراخ زیرش مدل رو بزنیم به این صورت و بعد یک دونه رو، دوباره یه دونه زیر رو، از سوراخ زیر رو، زیر رو، زیر رو، زیر. این رج مدل رو میزنیم. خب اون رج رو بافتم. الان رسیدیم به این قسمت. اون قسمت 3 تا کور کرده بودیم، الان این قسمت باید 2 تا دونه کور بکنیم. 2 تا از این سمت 2 تا از اون سمت باید کور بکنیم که این قسمت از زیر هستش. 1 و 2 تا دونه اینجا کور کردم. رجم رو ادامه میدم. این رج زیر هست همه دونه ها. این رج رو از زیر میبافم.
خب الان دو تا هم باید از این سمت کور بکنیم، از سمت رو میشه این قسمت 1 و 2. خب دو تا که کور کردم بافتم رو ادامه میدم. این رج از رو هست، از رو میبافم. کلا باید 12 تا دونه کم بشه، 6 تا از سمت چپ و 6 تا از سمت راست. پس یک بار 3 تا کور کردیم، بعد 2 تا کور کردیم، هم این سمت هم اون سمت، و الان رسیدیم به دونه‌ای که بعد یه دونه فقط کور بکنیم اینجا. و این رو که کور کردیم دوباره بافتمون رو ادامه میدیم. بافتمون اینجا این قسمت از زیر هستش، از زیر میبافیم و یک دونه هم باید از اون سمت کور بشه. خب این رج رو بافتم، یک دونه هم باید از این سمت کور بکنم. خب یک دونه هم از این سمت کور کردم و دیگه الان بافتم رو ادامه میدم. دوباره اینجا باید نگاه بکنید، رج مدل هستش دوستان. ببینید آخرین دونه من به این شکل هستش. این نشون میده که شما باید اون سمت این دونه رو از رو ببافید. این رو از رو میبافید و بعد اینجا مدل رو میزنید به این صورت. این رو از رو میبافید، اینجا از زیر، از سوراخ زیرش. این رو ادامه میدید، دیگه کور کردن نداره. کلا ببینید 6 تا دونه از این سمت کور شد، 6 تا دونه از این سمت کور شد. کلا ما 68 تا دونه داشتیم. الان باید 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 56 تا باید دونه باشه که درسته. 56 تا دونه روی میل هست. این رو به همین صورت دیگه میبافیم. مدل رو کور کردن نداریم، به همون اندازه‌ای که اون قسمت رو بافتیم میبافیم و بعد سرشونه ها رو به هم وصل میکنیم. دوستان قسمت پشت رو به اندازه همون قسمت جلو از حلقه آستین به بعد بافتم و الان میخوایم سرشونه ها رو به هم دیگه وصل بکنیم. خب ببینید این قسمت رو به همین صورت میذاریم، بعد قسمت جلو رو هم به این صورت قرار میدیم روش. یعنی ببینید اینجا پشت لباس هست، این قسمت هم پشت لباس هست. اینا رو روی هم دیگه میذاریم و این 18 تا دونه از این رو با 18 تا دونه از این با استفاده از قلاب باید کور بکنیم. به این صورت اینا رو قرار میدیم. خب به این صورت اینا رو قرار میدیم دوستان. نگاه کنید روی هم دیگه قرار میدیم با استفاده از یه قلاب. این نخی هم که من اضافه گذاشته بودم از همین استفاده میکنیم. این رو من اینطوری برمیگردونم. یک دونه از این دونه میلی که سمت خودم هست رو میگیرم با استفاده از قلاب و یک دونه هم از این دونه ها رو میگیرم و با هم دیگه این دوتا رو یکی میکنم. ببینید این رو اینطوری یکی میکنم و بعد دوباره یک دونه از این میل بالایی و یک دونه از میل پایینی رو با هم میگیرم و حالا سه تا رو با هم دیگه یکی میکنم. دوباره یک دونه از این میل، یک دونه از میل زیری میگیرم و سه تا رو با هم یکی میکنم. تا انتها به همین شکل هستش و خیلی زیادم نمیخواد. این رو سفت بکنید و بکشید. این رو به همین شکل ادامه میدیم تا این 18 تا دونمون تموم بشه. نیازی هم به علامت زدن نیست چون که اینجا 18 تا دونه هست. این دونه ها که تموم بشه دیگه این قسمت سرشونه به پایان میرسه و باید اون یکی سرشونه رو هم دقیقا مثل همین انجام بدیم.
خب این قسمت رو من انجام میدم. سرشونه بعدی هم به همین صورت هستش. 18 تا دونه رو انجام میدم، کور میکنم و بعد با هم دیگه این قسمت ها رو باید دونه بگیریم و کشباف ببافیم. دوستان همونطوری که براتون توضیح دادم این سرشونه رو به این صورت کور کردم و این یکی سرشونه رو هم کور کردم و بعد از این قسمت ها دونه گرفتم برای حلقه آستین و کشباف 2 در 2 به این شکل بافتم که این قسمت رو براتون توضیح میدم. از همین قسمت شروع میکنیم با استفاده از قلاب شروع میکنیم به دونه گرفتن. یه مقدار نخ رو بیشتر اینجا میذارم. ببینید از همین اولین گندمی که اینجا هستش دونه میگیرم، با استفاده از قلاب یه دونه میکشم بیرون به این صورت، این رو میکشم بیرون و بعد ببینید اگر از هر گندمی یه دونه در بیاریم این قسمت دونه هامون کم میشه و کوچیک در میادش. باید تو بعضی از قسمت ها از بین این قسمت ها هم که الان براتون توضیح میدم باید دونه در بیارید. این قسمت رو باید تا سرشونه 40 تا دونه این قسمت باید بگیریم، 40 تا دونه اون سمت باید دونه بگیریم و به این صورت شروع میکنیم. خب این اولین دونه رو که گرفتیم دوباره از گندمی بعدی این قسمت از گندمی بعدی یه دونه دیگه میگیرم، شد 2 تا. بعد دوباره از گندمی بعدی 3 تا، این شد 3 تا دونه و بعد نگاه کنید از این قسمت الان 4مین گندمی رو هم میگیرم و بعد از این قسمت اینجا که بین 2 تا گندمی ها به هم دیگه وصل شده اینجا هم باید یه دونه بگیریم. اینجا درست نگرفتم، ببینید اینجا هم باید یک دونه بگیریم و بعد دوباره از گندمی بعدی یه دونه دیگه میگیرم، دوباره از گندمی بعدی یک دونه دیگه میگیرم و بعد دوباره از بین اینها یه دونه هم اینجا میگیرم و بعد دوباره از گندمی بعدی هر 3 تا که مثلا میبافید باید از بین اون گندمی ها هم دونه بگیرید، 1 2 تا. بعد بعضی قسمت ها ببینید یه سوراخ‌هایی هستش، بهتر هستش که از بین اینا دونه بگیرید که این سوراخه از بین بره. الان من یه دونه اینجا میگیرم، یه دونه هم ببینید محل اتصال گندمی ها رو دونه میگیرم و بعد یه چند تا که شد این قلاب رو میکشم بیرون و این دونه ها رو وارد میلم میکنم به این صورت. کلا باید 40 تا دونه این سمت بگیریم، 40 تا دونه هم از اون سمت بگیریم. دوباره شروع میکنم به گرفتن دونه. 1 2 3 دوباره از محل اتصالشون یه دونه هم اینجا میگیرم. 1 2 حالا هر 2 تا 3 تا بگیرید تا دونه هاتون مثلا به تعداد مشخص که رسید. اینجا الان 40 تا دونه احتیاج داریم، حالا اینجا 2 تا گرفتم، یه دونه هم از اینجا میگیرم. 2 تا، یه دونه هم از این قسمت میگیرم. به این صورت دوباره اینا رو در میارم، وارد میلم میکنم دونه ها رو.
خب به این شکل من دونه ها رو میگیرم. حواستون باشه که این سمت و اون سمت حتما باید مساوی باشه تعداد دونه هاش. دوستان الان من 40 تا دونه کلن از این قسمت گرفتم، به این صورت در اومد دونه ها و الان بعد یک رج به صورت بافت رکن، یعنی یه رج همه رو از زیر میبافم. قبل از اینکه کش بافم رو شروع بکنم این دونه ها رو یک رج از زیر میبافم. ببینید دونه اول رو در میارم و دونه های بعد رو از زیر میبافم. فقط این دونه ها رو حواستون باشه یک جوری ببافید، نگاه کن که مثلا اگر پیچی چیزی داشته باشه که از اون سمت قشنگتر بیفته. خودتون دیگه این رو تنظیم کنید. مثلا من این رو از این سمت اینجوری میبافم، اینا رو به این صورت. به این صورت همه دونه ها رو یک رج از زیر میبافم. خب یک رج همه دونه ها رو از زیر بافتم و الان کش باف 2 در 2 رو شروع میکنم. با 2 تا از زیر 2 تا از رو این رو شروع میکنم به بافت. دو تا زیر 2 تا از رو. دو تا زیر 2 تا رو. 2 تا زیر 2 تا رو. این بافتم رو 2 تا زیر از 2 تا رو انجام میدم. 5 رج به این صورت میبافم و بعد کور کردنش رو بهتون توضیح میدم. دوستان من این قسمت رو 6 رج کش بافش رو بافتم. گفته بودم 5 رج ولی کم بودش، اون سمتم 6 رج بافته بودم. 6 رج کش باف رو بافتم بعد از بافت زیری که اینجا انجام دادم و الان باید اینجا رو کور بکنیم دیگه. همینقدر کافی هستش. دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو نگاه میکنم، دونه دوم از زیر هستش. خب وقتی که دونه هایی که از زیر هست به این شکل یک ژوته میزنم. ببینید حتما باید به این شکل باشه. یک ژوته میزنم و بعد یه ژوته میزنم، دونه زیر رو از زیر میبافم. وقتی که بافتم ببینید حالا دونه ای رو که بافتم از زیر این ژوته به این صورت در میارم و بعد این دونه رو از زیر دونه قبلی در میارم به این صورت و بعد دونه بعدی از رو هستش. دونه هایی که از رو هست به این شکل ژوته میزنم. ببینید به این شکل ژوته میزنم و دونه رو از رو میبافم و بعد دونه ای رو که بافتم از زیر ژوته میکشم بیرون و این دونه رو از زیر دونه قبلش میکشم بیرون به این شکل. پس دونه های رو به این صورت هستش. الان دونه بعدی هم رو هستش. دوباره یک ژوته به این صورت میزنم، دونه رو از رو میبافم و بعد از زیر ژوته‌ای که زدم میکشمش بیرون و بعد این دونه رو هم از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. بعد الان دونه بعدی 2 تا زیر داریم. برای دونه های زیر گفتم به این شکل ژوته میزنم، به این شکل ژوته میزنم و دونه رو از زیر میبافم. دونه ای رو که بافتم از زیر ژوته میکشم بیرون و این رو از زیر دونه قبلش. دونه بعدم دوباره از زیر هستش، دوباره به همین صورت یک ژوته میزنم، دونه رو از زیر میبافم و بعد این رو از زیر ژوته میکشم بیرون و از زیر دونه قبل. دونه بعدی از رو هست، به این شکل ژوته میزنم، دونه رو از رو میبافم. تا انتها باید این کارا رو تکرار بکنیم تا دونه هامون کور بشه همش. به این صورت دونم از رو هست، به این شکل در میادش. کور که میکنیم ببینید به این صورت در میاد. تا انتها به همین صورت باید کور بکنیم. الان دوباره دونم از زیر هستش، به این شکل ژوته میزنم ببینید. بعد این رو میبافم و بعد این کارا رو انجام میدم.
به این شکل کور بکنیم به این صورت در میاد. این قسمت رو من کور کردم، ببینید به این شکل در اومده. خب این قسمت رو من کور میکنم و بعد یقه رو دونه میگیرم و براتون توضیح میدم. دوستان عزیز، الان میخوایم قسمت یقه، برای یقه هم دونه بگیریم و کشباف 2x2 ببافیم. این قسمت که دونه ها روی میل هستش 20 تا دونه هستش و من این دونه ها رو وارد یه میل سیمی کوتاه کردم که بهتر بتونم ببافم و از همینجا نخ اضافه میکنیم. ببینید از این قسمت نخ اضافه میکنیم و شروع میکنیم به بافتن. با استفاده از قلاب دقیقا مثل همین قسمت که دونه گرفتیم این قسمت رو هم باید دونه بگیریم. ببینید از همین ابتدای که اینجا دوخته هستش گندمی رو که دیدیم دونه میگیریم. ببینید به این صورت دونه میگیریم و میندازیم روی میل و بعد این رو همینجا میتونیم یک گره بزنیم. پس اولین دونه رو گرفتیم و بعد دوباره از گندمی بعدی یه دونه دیگه میگیریم. به این صورت داخل میل میکنم. ببینید دوستان هر دوتا یا 3 تا دونه ای که بگیرید، الان من اینجا 3 تا دونه میگیرم از گندمی و بعد باید از بین دونه هامونم اینجا دونه بگیریم. ببینید این قسمت اتصال بین 2 تا دونه هستش، بین 2 تا گندمی هست. خب از همین قسمت قلاب رو میگیرم و یک دونه هم از این قسمت میگیرم، چون اگر فقط از گندمی ها دونه بگیریم دونه هامون کم میشه و یقه تنگ میشه. به این صورت دوباره 2 تا دیگه الان از گندمی میگیرم. این یک دونه، یه دونم از گندمی بعدی میگیرم 2 تا و یه دونه هم از این وسط اتصال بین 2 تا گندمی ها مشخص هستش. دوباره از گندمی بعدی دونه میگیرم. دوباره از گندمی بعدی و بعد یه دونه از اتصال بین دونه ها از این قسمت. ببینید از این قسمت هم یه دونه میگیرم. به همین صورت دونه ها رو من تا این قسمت وسط یقه دونه میگیرم، بعد میشمارم ببینم چقدر شده که باید اقلا 35 تا دونه شده باشه این قسمت دوستان. الان من 35 تا دونه گرفتم، به این صورت در اومد و رسیدم به قسمت وسط یقمون. ببینید برای قسمت وسط باید یک دونه بگیریم و این دونه‌ای که این قسمت میگیریم به صورت گندمی بالا میره. ببینید از همین دونه‌ای که همین نخی که این قسمت هست، ببینید همین نخ رو به عنوان دونه در نظر میگیریم و به این صورت میگیریمش. ببینید این رو من میگیرم به این صورت و این رو به این صورت ببافید که سوراخ نیفته. این دونه رو به این شکل یک بار دیگه انجام میدم. ببینید به این صورت میبافیم و یک این دونه وسط رو ببینید یک علامت بزنید به این صورت، یه علامت بزنید که بدونیم دونه وسط کدوم هستش و بعد
دوباره دونه گرفتنمون رو از این قسمت ادامه میدیم. 35 تا دونه هم این قسمت میگیریم. دوباره از همین گندمی، ابتدای گندمی این قسمت ببینید از همین اولش یک دونه من میگیرم به این صورت. و بعد یک دونه از گندمی بعدی، اینا رو سفتش میکنم و ببینید یک دونه هم از این قسمت وسط، یعنی از اتصال بین گندمی ها یه دونه هم از اینجا میگیرم و بعد دوباره از گندمی بعدی به همین صورت 2 تا گندمی میگیرم، یه دونه از این وسطش میگیرم تا اینکه 35 تا دونه برام بده و بعد بهتون توضیح میدم که این دونه وسط رو باید چجوری ببافید. دوستان من این قسمت رو هم دقیقا 35 تا دونه گرفتم، 35 تا دونه گرفتم و الان بافتم رو دیگه شروع میکنم. اینجا ابتدای رج در نظر میگیرم، اینجایی که برای سرشونه هستش و 20 تا دونه بودش. بعد از همین قسمت شروع میکنم به بافت. اینجا ابتدا یک دونه میگیرم، ببینید به این صورت یک دونه از همینجا شروع میکنم و الان بافت هام رو میخوام از رو ببافم، یک رج از رو میبافم. ببینید قبل از اینکه اینو ببافم یه علامت گذار اینجا میزنم که ابتدای رجم مشخص باشه و میخوام گرد بافی ببافمش. اینجا این را دیگه شروع میکنم این رج رو از رو میبافم، به این صورت از رو میبافم دونه هایی که هست. باید این سمت سرشونه هم یک دونه بگیریم. من به اینجا برسم اونجا رو هم براتون توضیح میدم که چجوری باید دونه بگیرید. خب قبل از اینکه پس کشبافمون رو شروع بکنیم، برای اینکه یه حاشیه داشته باشه به این صورت از رو بافتم این رج رو. هم از رو میبافم و اینجا هم ببینید یک دونه به این شکل از این گندمی میگیرم و از رو میبافم و بعد دونه هایی هم که گرفته بودم اینجا برای یقه اینا هم همشون رو از رو میبافم دوستان تا برسم به دونه وسط. دونه وسط رو از رو نمیبافم. من این دونه ها رو از رو میبافم تا به دونه وسط برسم. خب الان رسیدم به دونه وسط. ببینید دونه وسط رو که دونه گرفتیم قبل باید طوری دونه میگرفتیم که اینجا به صورت گندمی این سمت بیفته و الان هم اون رو از زیر میبافیم دوستان. ببینید به این صورت از زیر میبافم که این گندمیه رو داشته باشیم و بعد بقیه دونه ها رو توی این رج از رو میبافم. الان دونه ها رو باید طوری ببافیم که اینجا سوراخی چیزی نیافته. دوستان نگاه کنید دونهایی که گرفتیم و باید درست بکنید، اگر جهتش اشتباه هستش اینا رو درست بکنید و بعد از رو ببافید. ببینید به این صورت میافته. خب من اینا رو از رو میبافم و بعد کشبافمون رو شروع میکنیم. خب الان رسیدیم به ابتدای رج که این علامت گذار رو گذاشته بودم. شروع میکنیم کشباف 2 در 2 مون رو به بافتن که با 2 تا از زیر شروع میکنیم. این قسمت رو هم سفت میکنم. ببینید 2 تا زیر شروع میکنم بعد 2 تا رو. به همین ترتیب 2 تا زیر، 2 تا زیر
دو تا رو، دو تا زیر، دو تا رو، دو تا زیر، دو تا رو. خب این کشباف رو میبافم تا برسم به این قسمت وسط که بهتون بگم چجوری باید این قسمت کور کردن داره، اون رو توضیح بدم. الان کشباف دو تا زیر دو تا رو بافتیم. بعد الان ببینید آخرش رسیدم به دو تا رو، یک دونه از زیر بافتم. بعد این قسمت این دونه وسط هستش. خب این دونه وسط رو ببینید که گندمی هم هست، یک دونه سمت چپ و یک دونه سمت راستش، یعنی این سه تا دونه رو ما باید با هم دیگه یکی بکنیم. خب این سه تا دونه رو باید با هم یکی بکنیم، بعد طوری این رو یکی بکنیم که این گندمی صاف بالا بره. به خاطر همین وقتی که به این رسیدید ببینید این دو تا دونه رو میل رو به این شکل، به این شکل ببینید خارج کنید، وارد این میل بکنید و بعد دونه بعدی رو ببافید، از زیر ببافید، مهم نیست. خب بعد که بافتید حالا این دوتا دونه رو بگیرید، ببینید این دوتا دونه رو بگیرید و اون دونه‌ای که بافتید رو از زیرش خارج کنید، به این شکل خارج کنید. ببینید این گندمی به این صورت صاف بالا میره. خب بعد حالا برای اینکه بدونیم اینجا کشبافمون رو چجوری باید شروع بکنیم، این قسمت رو ببینید که اول رج بود، ما با دو تا زیر شروع کردیم دیگه، یعنی کنارش باید الان دو تا رو باشه، باید بشمارید. الان اینجا دو تا زیر، اینجا میشه دو تا رو، رو زیر، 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 رو. پس با دو تا رو باید شروع بکنیم. پس از اون سمت میشماریم که کشبافمون درست در بیاد. پس با دو تا رو شروع میکنیم. اینطوری میگیرم، دو تا رو، دو تا زیر، دو تا رو، دو تا زیر، دو تا رو، دو تا زیر. خب کشبافم رو به همین صورت دو تا رو دو تا زیر ادامه میدم، دوباره برسم به اینجا که براتون باز توضیح بدم. الان دوباره رسیدیم به این قسمت وسط که باید یک دونه این سمت، یک دونه این سمت، این سه تا با هم کور بشه. دقیقا همون کاری که اون قسمت انجام دادیم اینجا هم انجام میدیم. این دوتا دونه رو به این شکل من میگیرم، نبافته وارد میل میکنم، این دونه رو از زیر میبافم و بعد دوتا دونه ای رو که وارد میل کردم رو میگیرم به این صورت و دونه ای رو که بافتم از زیرش میکشم بیرون، به این صورت در اومد. و بعد بافتم رو ادامه میدم. الان یک دونه از رو هست، حواستون باشه پیچ دونه ها رو باز کنید، گرد بافی هستش، پیچ دونه ها رو باز بکنید که کشبافتون خوب در بیاد. خب این از رو هست، از رو میبافم، بعد این دوتا دونه از زیر میبافم دیگه. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم دیگه. کشباف 2 در 2 هستش. خب این کشباف رو دوباره میبافم، میرسم به همین قسمت، دوباره همین کاری که الان اینجا انجام دادم رو انجام میدم. یه 5 رج 6 رج میبافیم و بعد کور میکنیم کشباف رو. کشباف رو دقیقاً مثل همین قسمتی که کور کردم براتون توضیح دادم، کور کردن رو به این صورت انجام میدیم و بافت یقمون به پایان میرسه. دوستان همونطوری که براتون توضیح دادم من این رو بافتم، 5 رج بافتم و به همین صورتی که این قسمت رو کور کرده بودم کور کردم و این نخهای اضافه‌ای هم که مونده بود رو لای این درس ها پنهان کردم و
اونها رو چیدم. یقه ما ببینید به این شکل در اومده الان. اگر این برای بچه‌ای که 2 ساله هستش مناسب هستش، ولی بعد چون که بچه‌ها مثلا زیر این باید یه لباسی چیزی تن بکنن، این یه مقدار مدلش طوری هستش که گشاد هستش. ببینید مدلشه به این صورت هستش که گشاد وای میسته. حالا اگر شما بخواید برای بچه 3 ساله هم ببافید، این الان برای 2 ساله مناسب شده. اگه بخواید مثلا بچه 3 سالتون هم اینو تم بکنه، همینقدر اگر با همین نخ و میل هست همینقدر سر بندازید، ولی این قسمت رو ببینید یه 2 سانت 3 سانت این قسمت رو بلندتر ببافید و همچنین قد لباس رو هم 2 سانت اضافه بکنید. اینطوری اندازه میشه. و من الان اندازه ها رو براتون میگم. ببینید از این قسمت تا کشباف تقریبا 35 یعنی تقریبا که نه 35 سانتی متر شده. و اگر بخوایم برای حلقه آستین از قسمتی که کور کردیم این قسمت 12.5 شده و دیگه چیز دیگه نمیمونه. اگه یقش هم از اینجا بخوام اندازه بگیرم تا قسمتی که اینجا رو بافتیم 13.5 سانتی متر شده دوستان. ببینید این یقه به این صورت هستش، کش میادش، یعنی کش باف دوتایی که هست ببینید به این صورت هستش. بعد این رو نباید خیلی سفت کور بکنید. سفت کور بکنید ممکنه سر بچه نره. این رو خیلی آزاد کور بکنید به این صورت وایسه. خب بافت لباس ما به پایان رسید دوستان. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگر سوالی داشتید در کامنت ها برام بنویسید تا اونجایی که بتونم کمکتون میکنم. و اگر نظری پیشنهادی داشتید یا حتی لباس درخواستی هم که داشتید برام بنویسید. اگه بتونم اون رو میبافم و در برنامه‌ام قرار میدم دوستان. امیدوارم که خوشتون اومده باشه، شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. تا هفته دیگه که یه لباس دیگر رو براتون آماده میکنم همتون رو به خدا میسپارم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.